غور یکی از ولایات است که به گفته فعالین جامعه مدنی بیشترین افراد مسلح غیر مسئول را در سطح افغانستان به نام خود رقم زده است. با نزدیک شدن زمان برگزاری انتخابات، نگرانی ها نیز از موجودیت تهدیدات و تقلبات گسترده در این ولایت افزایش یافته است. تا جایی که مسئولان نهادهای جامعه مدنی برگزاری انتخابات شفاف و سالم را در این ولایت به دیده شک می نگرند. آنها می گویند با گروه های مسلح غیر مسئول اصل شفافیت و آزاد بودن انتخابات در ولایت غور صدمه خواهد دید. ما نگران هستیم که مردم نمیتونن در انتخابات شرکت کنن به دلایل ناامنی، و اگر شرکت هم بکنن خود مردم تصمیم گیرنده نخواهد بود که مثلا به کی رای بدن. فقط به اموال در بسیار از نقاط مختلف گزارش هایی که ما داریم، معلوماتی که ما داریم، بسیار از زورمندا کارت های مردم جمع کردن. همچنان مسئولان دفتر کمیسیون مستقل حقوق بشر در این ولایت از موجودیت گروپ های مسلح غیر مسئول ابراز نگرانی کرده میگویند که زورمندان و افراد مسلح غیر مسئول که تعدادشان به 10,000 نفر می رسد، از سوی شماری از اعضای کابینه و نمایندگان مردم در ولسی جرگه افغانستان حمایت می شوند. آرای مردم و نفع یک کاندید مشخص نامهندسی خواهد کرد، عملا ما رایگیری نخواهد داشتیم و در ساحاتی که اینا تحت کنترلشان هست صندوقها را عملا پر می کنند، بنابراین رایگیری وجود ندارد. با این حال این نگرانی ها در میان باشندگان ولایت غور نیز شدت گرفته است. مردم از دولت مرکزی می خواهند تا قبل از رسیدن زمان انتخابات در خلع اصلا نمودن افراد غیر مسئول اقدام جدی نماید. بعد در این زمینه آجل اقدام کنند تا گروه های مسلح غیر مسئول در هر نقطه ای که فعالیت دارند او را خونسا بزاده و صلاح زور بگیره و زمینه انتخابات برای مرد و زن ولایت غور آماده بسازه. همچنان مسئولان کمیسیون مستقل انتخابات در غور موجودیت باندهای مسلح غیر مسئول را چالش بزرگ سد راه برگزاری انتخابات در این ولایت برمی شمارند. تا به اندازه ما این نگرانی را در ولسوالی دوردست داره که بعضی افراد مسلح هستند، کارتا را جمع می کنند و شاید به نفع کسی استفاده کنه. با این همه مقام های محلی ولایت غور نیز موجودیت افراد مسلح غیر مسئول را تایید کرده، از دولت مرکزی می خواهند تا آنان را در جهت از بین بردن این افراد کمک نمایند. یک بخش از چالش های مورد از زمان انتخابات موجودیت مسلحین غیر مسئول، کمیت موجودیت مسلحین غیر مسئول و کمیت پرسنل امنیتی محلات اخذیرای تشکیل می دهند که در موارد مشخص که من نمیخوام نام ببرم، در اونجا مطابق طرز العمل کمیت پلیس و اردوی ملی ما در اونجا بسیار بسیار کمتر از کمیت مجموعه مسلحین غیر مسئول است که در فلان منطقه وجود داره. در 12 سال گذشته با حضور هزاران نظامی خارجی در کشور، حکومت افغانستان کاری برای گرفتن جنگ افزارها از دست افراد مسلح غیر مسئول نکرده است. حالا که برنامه بیرون شدن نیروهای خارجی از افغانستان ادامه دارد، پرسش اینجاست که پس از این حکومت با این توفنگ سالاران چی خواهد کرد؟ فاروق فیضی، تلویزیون آشنای صدای آمریکا، ولایت غور.